جانان چایی میخوری؟ چی تو فکرته؟ اسکندر، دارم فکر میکنم اون آدم کیه؟ چرا داره این کارا رو برام میکنه؟ ببین جانان، هر کی هست بی منت کمک میکنه. آدمای زیادی تو این دنیان که به بقیه کمک میکنن، فقط تو نیستی که بهت کمک میکنه. خب آخه اگه بحث دانشگاه بود ایرادی نداشت، اما اون اجاره همه ماهای آینده رو هم پرداخت کرده. آخه اسکندر اون از کجا اوضاع منو میدونه؟ اون کسیه که منو خیلی خوب میشناسه، واسه همینه که از همه چیز خبر داره. جانان، فکر میکنی کسی که پول شهریه دانشگاهو داده همونیه که اجاره خونه‌رم داده؟ آره، به نظرم همونه. یه لحظه. اسکندر، ها. نه هیچی نیست. باید خدا رو شکر کنی که کسی رو برای کمک به تو فرستاده.